ای پادشه خوبان داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد، وقت است که بازآیی. دایم گل این بستان شاداب نمی ماند، دریاب ضعیفان را در وقت توانایی. دیشب گله زلفش با باد همی کردم، گفتا غلطی بگذر زین فکرت سودایی. صد باد صبا اینجا با سلسله می رقصند، این است حریف ای دل تا باد نپیمایی. مشتاقی و مهجوری دور از تو چنانم کرد، کز دست بخواهد شد پایاب شکیبایی. یارب به که شاید گفت این نکته که در عالم، رخساره به کس ننمود آن شاهد هر جایی. ساقی چمن گل را بی روی تو رنگی نیست، شمشاد خرامان کن تا باغ بیارایی. ای درد توام درمان در بستر ناکامی، وی یاد توام مونس در گوشه تنهایی. در دایره قسمت ما نقطه تسلیمی، لطف آنچه تو اندیشی، حکم آنچه تو فرمایی. فکر خود و رای خود در عالم رندی نیست، کفر است در این مذهب خودبینی و خودرایی. زین دایره مینا خونین جگرم می ده، تا حل کنم این مشکل در ساغر مینایی. حافظ شب هجران شد، بوی خوش وصل آمد، شادیت مبارک باد ای عاشق شیدایی. خب حافظ که به وصال خودش رسید. ممنون که با ما همراه هستید. همونطور که قول داده بودیم معنی این غزل رو براتون تو پست بعدی گذاشتیم. امیدواریم که خوشتون بیاد. ما رو به دوستانتون هم معرفی کنید. لایک و کامنت فراموش نشه. یه غزل زیبا از عطار هم در پست بعد گذاشتم. امیدوارم که خوشتون بیاد. هم معنی این غزل اما یک کمی متفاوت تموم میشه و زیبایی خودشو داره. ممنون که با ما همراه هستید.